عشق مردا همینطوریه آیسان. یه ذره شک کنن خوبیای زنشون رو یادشون میره و زندگی رو براش جهنم میکنن. خیلی دلتو خوش نکن که من آزادت کنم و بری با عارف ازدواج کنی و به آرزوهات برسی. نمیذارم به خواستت برسی. اینو ببین، همون پسری که میخواد با آیسان ازدواج کنه این فیلمو برام فرستاده. ببین یار کی گلی میں مر جانا عشق ہے پل میں بنا دے جو دیوانہ عشق ہے. آیسان فکر کردی که بهش برگردی؟ با رفتار بدی که اونا با هم کردن شما چی فکر میکنین؟ باید برگردم؟ تو باید با شروین حرف بزنی، باید بهش توضیح بدی. شروین اون چیزی رو که دید باور کرد. بیشتر از همین ناراحتم که چرا به من اعتماد نداره. عشق مردا همینطوریه آیسان. یه ذره شک کنن خوبیای زنشون رو یادشون میره و زندگی رو براش جهنم میکنن. ولی تو باید خیالشو راحت کنی که وفاداری. اون دوستت داره آیسان، به حرفت گوش میده. عزیز دلم، شما دوتا با کلی سختی به هم رسیدین. به کسی فرصت نده که از این فاصله‌ای که بینتون افتاده بخواد سوء استفاده بکنه. شما دوتا با کلی سختی به هم رسیدین. به کسی فرصت نده که از این فاصله‌ای که بینتون افتاده بخواد سوء استفاده بکنه. مامان راست میگه. من باید با شروین حرف بزنم. آیسان، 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 آیسان. شروین، اسم منو دیگه به زبونت نیار. لیاقتشو از دست دادی.
از چیزی که فکر میکردم خیلی خیلی بدتر و پستری. تو چی فکر کردی؟ اومدم باهات حرف بزنم و منتتو بکشم؟ اصلا در حدی نیستی که بخوام باهات هم کلام بشم. اومدم اینجا که به خودت و خانوادت بگم اون بازی که تو نبودم را انداخته بودی همش رو فهمیدم. نه شروین، باور کن اینطوری نیست. هرچی که دیدی کاملا اشتباه بوده. با چشم خودم دیدم. نه شروین، وقتی با چشم خودم دیدم چی فکر کردی؟ حرف تو رو باور میکنم؟ باورم نمیشه بتونی اینطوری در موردم فکر کنی و قضاوتم کنی. جدی؟ تو هر کاری بکنی ولی من نمیتونم حتی فکر کنم. من هیچ کاری نکردم شروین. من اصلا نمیتونم اون روز اونجا چه خبر شد. بسه. با تکرار اون کارا مجبورم نکن یا تو رو بکشم یا خودم رو خلاص کنم. الان اومدم جلوی خانواده خودت بگم خیلی دلتو خوش نکن که من آزادت کنم و بری با عارف ازدواج کنی و به آرزوهات برسی. نمیذارم به خواستت برسی. آیسان، من تو و عشق تو از زندگی بیرون کردم. تهش میخوای چی کار کنی ها؟ میخوای بری دادگاه و طلاق بگیری؟ میخوای چی کار کنی ها؟ برو اونجا هم برو، نمیذارم اینجا برنده شی. نه دیگه میخوام مال من بشی. نه مال هیچ کس دیگه. یه عمر باید عذاب بکشی. فهمیدی چی گفتم؟ یه عمر باید عذاب بکشی. شروین درست بهم بگو آخه چی شده؟ آیسان باز چی کار کردی؟ که شروین انقدر تهدیدت کرد و بعدش رفت.
داری چه غلطی میکنی؟ آبروریزی قبلی تموم نشده بود، بعدش رفتی مهمونی و الانم که شروین اومده داره تهدیدت میکنه. از دخترت بپرس چی شده اینجا، چه خبره؟ مثل اینکه یه بار دیگه یه ننگ دیگه به بار آورده. چی کار کردی؟ مگه نشنیدی که داشت چی میگفت؟ دیگه تا عمر داریم ور دل خودمونه. نه طلاقش میده نه حاضره ببرش پیش خودش. همه اینا از بی تدبیری پدر و مادره. حیف. اگه میشناختیش هیچ وقت نمیتونستی به این فکر احمقانت اهمیت بدی. باشه، نیومدم خوبی خواهرم رو بهت ثابت کنم، اومدم ببینم حرف تو چیه و الان که طرز فکر تو شناختم بیشتر از تو دلم برای اون میسوزه. این که به چه آدمی اعتماد کرد و آوردشون پیش ما و ولی لیاقت نداشت. الان منم دیگه نمیخوام آیسان بیشتر از این باهات زندگی کنه. خیلی زود از دستت آزادش میکنم. سلام. شروین چی شده پسرم؟ خیلی عصبانی هستی. حرفی داری؟ آره خب میخواستم حرف بزنیم ولی گوشیت خاموش شده بود. گوشیم شکسته. گوشیت شکسته؟ چی شده؟ همه چی خوبه؟ کار واجبی داری یا نه؟ آره خب اینو ببین، همون پسری که میخواد با آیسان ازدواج کنه این فیلمو برام فرستاده. ببین نمیدونم شماره منو از کجا آورده. پیدا کردن شماره آدم هایی که شرکت دارن سخت نیست. آره ولی هدفش از فرستادن این فیلم ها چیه؟ بعدم چرا میخواد بگه آیسان تو آشپزخونش داره کار میکنه و اصلا اونجا داره چی کار میکنه؟ تو یه جوری گریه زاری میکنه که آدم بهش میگه چقدر مظلوم شده، ولی خب به وقتی نیستی. مادر و دختر با شادی حاضر میشن و میرن بیرون با هم دیگه.
برگشتن خونه؟ برگشتن. خب تو از آیسان نپرسیدی با مامان کجا رفتی؟ مگه تو این خونه اصلا اهمیتی هم دارن؟ اصلا سوال منو جواب نمیدن. اینجوری نیست لیلا. دقیقاً هم همین جوریه. حقیقتم که جلوته. با اینکه خیلی خوب میدونن که من حالم خوب نیست، بازم منو با این حالم تنها گذاشتن و دوتایی رفتن. شاید کار واجبی داشتن، تو الکی داری به دل میگیری. راست میگی. حتما کار واجبی داشتن که رفتن. برای همینم دوتایی حسابی به خودشون رسیدن و حاضر شدن. باشه خودم میپرسم. بپرس. حتما بپرس. اینم بپرس که چرا وقتی برگشتن شروین اینقدر عصبانی شده بود ازشون. شروین اومده اینجا؟ هم اومد هم جلوی هممون گفتش که دیگه هیچ کاری با آیسان نداره. آیسان تا عمر داره باید تو همین خونه بشینه. چطور جرأت کرد پاشه بیاد اینجا و این حرفا رو به خواهر من بزنه؟ بهتر از خواهرت بپرسی که چی کار کرده که شروین اینقدر عصبانی شده ازش. این بدبختی تمومی نداره. شروین، چرا به زهره گفتی که وسایل آیسانو بفرسته خونش؟ منظورت چیه؟ یعنی اینکه اون دیگه هیچ جایی تو زندگیم نداره. ببین شروین جان، آیسان نادونه. اشتباه به این کوچیکی رو بزرگش نکن و ببخشش دیگه عزیزم. این اشتباه کوچیکی نبوده. هیچ وقت نمیبخشمش. ازدواج اینطوری خراب نمیشه، احساسی شده. خرابش که کردم میفهمید. باشه تو چی فکر کردی؟ با بیرون انداختن وسایلش از اتاقش از دلت هم بیرون میره؟ یکم وقت میبره ولی اینم میگذره. باشه من میرم خونشون، با آیسان حرف میزنم، میگم برای این اشتباهش ازت عذرخواهی کنه. خیانت که بخشیدن نداره. فقط تنبیه داره. دخترم خودم با شروین حرف میزنم. ببین نباید بذاریم که سوء تفاهم اینقدر بزرگ بشه. آخرش خودتون دوتا ضررشو میبینین. بدون این که بذار از خودم دفاع کنم خودش برید و دوخت و رفت.
مگه گذاشت حرف بزنم؟ تصمیمشو گرفته که دیگه ولم کنه. ولی دخترم، مگه به خاطر این سوء تفاهم‌های کوچیک همچین تصمیم‌های بزرگی میگیرن؟ با شروین حرف میزنم. چطور میتونه همچین تصمیمی بگیره؟ آیسان، تو هم بیکس نیستی. باید برامون توضیح بده. اون به هیچ کس توضیحی نمیده. فقط به دلش گوش میده. همه چی به میل اون نیست. اون باید به همون جواب پس بده. منم دارم همینو بهش میگم. انقدر گریه کرده که جونی براش نمونده. قربان، من جلوشونو گرفتم ولی به زور اومدن. باشه، تو برو. بشین. چی میخوری؟ قهوه؟ نیومدم اینجا طعم مهمون نوازی تو بچشم. پس چی کار داری؟ چطوری آیسانو بیچاره کردی و بعد خودت راحت گرفتی اینجا نشستی؟ برو این سوال از خواهرت بپرس. ازش پرسیدم. عارفم تاییدش کرد. همه اینا رو پرسیدم و پا شدم اومدم اینجا ببینم تو چطور تونستی همچین تهمتی بهش بزنی. خدا رو شکر کن که تهمت زدم. نخواستم که سنده کثافتکاریاشو پخش کنم. اگه انقدر بهش اعتماد نداشتی برای چی زندگیمونو جهنم کردی و باهاش ازدواج کردی؟ اشتباه بزرگی کردم. نشناخته بودمش. نفهمیده بودم وقتی یه دختری راضی به ازدواج با یه پسر دیگه میشه چطور میتونه به من وفادار بمونه. حرف دهنتو بفهم شروین. همچین تهمت زشتی رو در مورد خواهرم تحمل نمی‌کنم. تحمل؟ تو چطور میتونی چیزی که من میکشم و تحمل کنی؟ اگه دوست دخترت خیانت کنه تحمل میکنی. ولی اگه زنت خیانت کنه 1000 تا سوال برات پیش میاد که جوابه یه دونشم نمیتونی بدی. آیسان همچین دختری نیست. این که چطوری هست و چطوری نیست و من فقط میدونم. حیف.
اگه میشناختیش هیچ وقت نمیتونستی به این فکر احمقانت اهمیت بدی. باشه، نیومدم خوبی خواهرم رو بهت ثابت کنم، اومدم ببینم حرف تو چیه و الان که طرز فکرتو شناختم بیشتر از تو دلم برای اون میسوزه. این که به چه آدمی اعتماد کرد و آوردشون پیش ما و ولی لیاقت نداشت. الان منم دیگه نمیخوام آیسان بیشتر از این باهات زندگی کنه. خیلی زود از دستت آزادش میکنم. آیسان، چرا وسایلت پایینن؟ شروین فرستادشون. آخه چرا؟ واسه این که میخواد مطمئن شم که دیگه هیچ جایی پیش شروین و تو خونش ندارم. الو، وسایلت رسیدن؟ بهتره اینو خوب تو گوشت فرو کنی که دیگه هیچ جایی توی زندگی پسر من نداری. زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے زندگی کیا تھی کہ جینے کی طرح جی نہ سکے غم کے جھونکے تھے جو सांसों की जगह चलते रहे साथ रह के भी जलाती है जुदाई ऐसे जैसे दीवाना कोई इश्क की आतिश में जले बस में ना हो जो कर जाना इश्क है बस में ना हो जो कर जाना इश्क है जाके उधर से लौट आना ای خدا. برای چی انقدر داری گریه میکنی آیسان؟ اونم زمانی که طرز فکر احمقانه اونو میدونیم. اون لیاقتتو نداشت. وقتی تو رو از زندگیش پرت کرده بیرون تو هم بیرونش کن. برای خودت یه زندگی جدید شروع کن. رو حرفم فکر کن آیسان، من تا حالا حرف اشتباهی بهت نزدم. باید به راحتی از پس این مشکلم بر بیای. اینقدر راحت نیست داداش. آیسان، آدمی که قبلا با رفتارش به آبروی تو صدمه زده همون آدم الان داره بهت تهمت میزنه.
بعد داری میگه آسون نیست. زندگی با آدمی که بهت اعتماد نداره چه فایده‌ای داره؟ میشه یکم به حرفم فکر کنی؟ باورم نمیشه تو چطوری میتونی برای همچین آدمی اینقدر نگران باشی آیسان؟ اون از هیچ خبر نداره. میدونی خودشم شده بازیچه دست یکی دیگه. تو کیو داری میگی آیسان؟ نفیسه خانم. اگه بازی چه شده پس الکی دلت بهش خوشه. داری خودتو داغون میکنی، ولش کن. فراموشش کن. ولش میکنم. ولی بعد از اینکه بیگناهیمو ثابت کردم این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.